پناه میبریم خداوند از شر ابلیس و شیاطین جنی و انسیش، از اینکه راهی به دلهای ما باز کنند و در کنار ما منزل بگیرند. بسم الله مقسم و مقدر. به اسم الله که اول تقسیم کننده و اول تقدیر کننده تمام امورات عالم است. همه امورات را او تقسیم می کند و اندازه و قدر هر موضوع و هر موجود در عالم خلق را او تعیین کرده است. خب عنوان جلسه تقریبا مشخص شد: تقسیم بندی و تقسیم کردن و قسمت کردن در نظامسازی انقلاب اسلامی. شابلون‌های فهم متعددی رو تا امروز خدمتتون ارائه دادم و از مهمترین شابلون فهم خلق و جعل است. عرض شد در عالم خلق، عالمی که با قواعد و سنت‌های ثابت مادی سر و کار دارد، با تجربیات بشری سر و کار دارد، تکرارپذیر و آزمون‌پذیر است و به چنگ حواس پنجگانه انسان در می آید. در این حوزه مناسبات تماماً جبری است و تحت دیکتاتوری بلا منازع خداوند این نظم هستی برقرار مانده است. تمام نباتات، حیوانات و ملائک تحت سیطره و قدرت و حکم الهی مشغول انجام وظیفه و انجام تکالیف خودشون هستند. به محض اینکه یک موجود در عالم خلق در این موارد، در این دسته ها که هیچ اختیاری از خودشون ندارند، به محض اینکه بخواهند خارج از قواعد و فرمول هایی که خداوند برای اونها تعیین کرده است اقدامی بکنن، نیست و نابود میشوند و هرگز چنین چیزی امکان ندارد. هر موجود و هر عنصر و هر کالا و هر مخلوق و هر ماده آن خاصیت‌هایی رو از خودش بروز می‌دهد که اول بار خداوند در نهاد او گذاشته است و او مجبور است الالابد اون تکالیف و وظایف و خاصیت‌ها رو انجام بده. و اصلا شرط بقاء نظام خلقت، شرط بقاء این اکوسیستم بسیار منظم و دقیق و بسیار پیچیده این هست که یک خداوند تعیین کننده همه امور باشد. لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. اگر یک خدا با خدای احد و واحد در کارگزاری امور عالم شریک بود، قطعا فساد اتفاق می افتاد و این نظم پولادین، این نظم دقیق هرگز محقق نمی شد. اما در عالم جعل چطور؟ عالم جعل حوزه موجودات مختار است، مشخصاً اجنه و نوع انسان. اجنه سابق و مقدم بر انسان خلق شدند. توضیحات مفصلی از بابت اونها در جلسه مخصوص به خودشون ارائه شد. مشخصاً عالم تصمیم گیری هاست، عالم انتخاب هاست، عالم جهتگیری هاست. در عالم جعل ثنویت توحیدی مصداق و بروز و ظهور دارد. به چه معنی؟ دو ستون وجود دارد: عقل و جهل، ایمان و کفر، صداقت و کذب، امانت یا خیانت. و همه گزاره‌های ستون عقل و حق از یک جنسن، از یک ماده، از یک معنا سرچشمه میگیرند و کار خداوند است. و هر آنچه در ستون باطل، در ستون منفی ها وجود دارد از منشأی غیر از اراده خداوند نشأت گرفته است که مبحث اون رو مفصل ارائه دادیم. شابلون فهم دیگه بحث اندازه ها بود. 5 سطح کلی از هر موضوع قابل احصاء هستش و یک نظامساز باید ابتدا به ساکن
هر موضوعی که بهش میدن قادر باشه که اون رو در یکی از این دسته‌بندی‌های پنجگانه تقسیم بندی کنه: سطح ایدئولوژیک، سطح استراتژیک یا کلان حاکمیتی، سطح میان حاکمیتی، سطح تاکتیکی و سطح تکنیکی که توضیحات مفصلش ارائه شد. شابلون‌های فهم دیگه هم به همین نسبت تقدیم شد که لیستش رو مشاهده میکنید. این جلسه قصد دارم یک شابلون فهم بسیار مهم دیگر رو خدمتتون عنوان کنم: شابلون فهم تقسیم کردن، جزء کردن، تجزیه کردن، مشخصاً خرد کردن موضوعات مهم. ابتدا در عالم خلق مثال میزنم. مثلا یک فاصله 100 متری رو شما قرار هستش که بپیمایید. اگر هر یک قدم رو معادل 1 متر در نظر بگیریم، شما این فاصله رو با طی کردن 100 قدم میتوانید طی کنید. به هر یک قدم از این فرایند یک جزء گفته می شود. وقتی که 100 جزء کامل شد، کل این مسیر و کل این پروژه انجام می شود و شما به اون هدف مورد نظرتون رسیدید. مثال 1. مثال 2. فرض کنید که شما یک مهندس راه هستید و به شما یک پروژه 100 کیلومتری رو میدهند. شما بلافاصله باید شابلون فهم طراحی و ساخت رو فعال بکنید: طراحی کردن، نقشه برداری کردن، اجرا کردن، هماهنگ کردن، آماده کردن، اصلاح و کنترل نهایی و وارد مرحله اجرا شدن. خب شما در این مسیر 100 کیلومتر ممکنه که 4-5 کیلومترش کوهستان باشه. نیاز باشه که شما تونل حفر کنید. ممکنه 4-5 مترش دریا باشه. نیاز باشه که شما از اون رودخونه یا از اون دریا پل هوایی استفاده بکنید. ممکنه که 7-8 کیلومترش صاف باشه. نیاز به کار خاصی نباشه. ممکنه که حالت تپه ماه‌گیری داشته باشه قسمتی از مسیر. خب اون قسمت رو باید با بولدوزر صاف بکنید. وقتی شما این پروژه 100 کیلومتری رو به نهایت میرسونید و آماده بهره برداری میشی که شما تمام این اجزا رو، تمام این خرده پروژه ها رو بتونید محققشون بکنید. شما یک پروژه بزرگ رو میشکنید به اجزای کوچکتر و حالا با انجام شدن اون اجزای کوچکتر و محقق شدن اون، شما اون پروژه بزرگتر رو به تحقق نزدیک کردید. این میشه هنر تقسیم کردن. چه استفاده قراره از این موضوع بکنیم؟ قراره که موضوعات کلان و بزرگی که عموما جامعه بشری و خصوصا شخص شما که به اون تکلیف شدید، برای اون هدف گذاری شدید، بابت اون به شما حکم داده شده، شما اونها رو احسا کنید، بشکنیدش به اجزای کوچکتر و حالا با انجام دادن اجزای کوچکتر شما کل اون پروژه و کل اون مسئولیتتون رو بتونید از عهده‌اش بر بیایید. ظاهرش آسون، گفتنش شاید راحت باشه، اما در تعریف فعالیت‌های یک پروژه مهمترین قسمت این قسمته. به شما حکم میدن، میگن برای نظام انقلاب اسلامی شما صنعت هواپیما سازی رو طراحی و اجرا کن. خب کار خیلی بزرگه. اگر قرار باشه شما انجام بدید، بلافاصله شابلون فهم طراحی، نمونه سازی اولیه، تقسیم کردن واحدها، اجرا، تست نمونه اولیه، اصلاح کردن و بهره برداری و دوباره چرخه از اول. این مسیر رو، این چرخه رو تعریف میکنید و هر کدوم از این اجزا رو بهش میپردازید. حالا در مرحله اول تعریف کردن پروژه، شما یک حکم کلی دارید، یک مسئولیت کلان و یک تکلیف بزرگ. این رو برای اینکه پیاده کنید چاره‌ای ندارید جز اینکه اون رو بشکنید به اجزای سازندش. یک هواپیما از چه چیزایی ساخته شده؟ از چه مواردی تشکیل شده؟ خب مشخصاً بالها، بدنه، اویونیک، موتور جت، سیستم الکتریکی، تزئینات داخل کابین، چرخها و
سیستم الکتریکی، سیستم کنترل و تقریبا همین چیز هست. شما بلافاصله واحدهای تشکیل دهنده اون رو مصوب میکنید، تقسیم میکنید و هر کدوم از اون رو به یک متولی واگذار میکنید. تقسیم میکنید، براشون تعیین تکلیف میکنید، حکم هر کدوم رو مشخص میکنید و حالا اونها باید تلاش بکنن تا به هدف خودشون برسند. ممکنه که در حوزه خودشون لازم باشه دوباره تقسیم بندی های دیگه‌ای داشته باشن. مثلا در حوزه موتور جت یک تقسیم بندی این هستش که باک یا منبع ذخیره بنزین چگونه باشد، در کجا باشد، سیستم سوخت‌رسانی به چه صورت باشد، سیستم احتراق به چه صورت باشد، سیستم کنترل مکانیکیش به چه صورت باشد و از این قبیل دسته‌بندی ها. پس هنر تقسیم کردن اولین و یک بخش بسیار مهم از هنر نظام سازی است. کسی میتواند ادعای نظام سازی بکند که به اجزاء تشکیل دهنده اون هدف و اون نظام و اون پروژه‌ای که قرار عهده‌دارش بشه مشرف باشه، مسلط باشه، بدونه که روابط به چه صورت است، اجزاء پراکنده کوچک چگونه با یکدیگر رابطه برقرار کردند. حالا هر قسمت مجبوره و انقدر باید تلاش بکنه، انقدر زحمت بکشه، انقدر باید تو سر خودش بزنه تا راه از عهده بر اومدن اون تکلیف رو پیدا بکنه و اون رو عملیاتی بکنه، انجام بده، اجراش بکنه. همه این مثال هایی که زدم مربوط به عالم خلق بود. اما در عالم جعل چطوره؟ در عالم جعل مشخصا نظام حکومتی یک مسئولیت کلان وقتی که به شما یه نظام ساز واگذار میشه، اولین کاری که میکنید شما باید به اون موضوع مشرف بشید. تمام اطلاعاتی که در خصوص اون موضوع وجود داره رو باید مطالعه بکنید، جمع بکنید و بلافاصله تقسیم بندی واحدهایی که لازم هست رو انجام بدید. حالا انشالله بعداً بهش میرسیم. انواع واحدهای موازی، انواع واحدهای سری، انواع روش‌های کلیدزنی، انواع شابلون‌های فهم متعددی که در این زمینه وجود دارد برای ساخت یک سازمان، یک نهاد، یک اداره کل، یک شرکت، یک نظام یا سازمان. همه اینها رو شما باید بهش مسلط باشید و از همه مهمتر موضوعی که قرار راجع به اون نظام سازی بکنید به اون موضوع مشرف باشید. بدانید که روابط و مراحل اجرای کار به چه صورتی است. حالا چند تا نکته داره. شما به عنوان نظام ساز در هر سطحی که خدمت میکنید، از اون سطوح پنجگانه که مفصل عرض شد، باید تکلیف خودتون رو دقیقاً بشناسید. بدونید موارد ذیل شما چه واحدهایی است، چه سازمان‌هایی است، چه نهادهایی است و موارد فوق شما چه سازمان‌ها یا چه نهادهایی هستند. شناخت جایگاه خودتون به عنوان مهمترین زمینه برای انجام تکالیفتون مطرحه. اگر شما از جایگاه خودتون رو به پایین بندازید، یعنی بخواید وظایف سطوح پایین خودتون رو انجام بدید، به مشکل میخورید. قطعا به مشکل میخورید. همینطور اگر بخواید حب ریاست داشته باشید، بخواید مافوق و بالای جایگاه فعلی خودتون برید، دیگه نه تنها تکلیف خودتون رو نمیتونید انجام بدید، بلکه بقیه نظم سیستم و نظام رو هم به هم میزنید. بنابراین دقیقاً باید بدونید که کجای سیستم و کجای نظام قرار دارید و دقیقاً تکلیف شما چیست و همون رو انجام بدید. اگر شما در سطح استراتژیک دارید خدمت میکنید یا کلان حاکمیتی، نباید وارد موضوعات میان حاکمیتی بشید، نباید واحدهای اجرایی سطح تاکتیکی رو انجام بدید، نباید واحد سطح تکنیکی رو انجام بدید. مثال میزنم. یک رئیس قوه قضاییه یا رئیس قوه مقننه یا حتی رئیس قوه مجریه سطحشون استراتژیکه
باید راجع به موضوعات کلان حاکمیتی ورود کنند و راه حل ارائه بدند. اگر از مقام و شأن خودشون نزول کردند، پایین اومدند و مثلا پرونده های موردی رو بررسی کردند، نزول کردن به سطح تکنیکی، یا پرونده های تاکتیکی رو بررسی کردند، مشکلات شرکت ها رو به دست گرفتن، یا حتی مسائل میان حاکمیتی رو ورود کردند، سازمان ها و نهادهای زیر مجموعه رو، اینها شاید بتونن قدم مثبتی بردارن، شاید بتونن مشکل خاص اون یه نفر، اون یه شرکت، اون یه سازمان رو حل و فصل کنن، اما تکلیف خودشون در حوزه استراتژیک رو زمین گذاشتن. اینجاست که مشکله. بنابراین وقتی جایگاه خودتون رو بشناسید، دچار این اشکال اساسی نمیشید. نباید به سطح مادون خودتون به امور اجرایی اون سطح ورود کنید. در همین مثال هواپیماسازی، اگر مسئولیت کلان این پروژه به شما داده شد، اگر فقط ریز شدید در واحد مثلا موتور جت، شاید بتونید یک موتور جت بسازید، اما 40,000 نفر، 50,000 نفر، 100,000 نفر افرادی که کلیت این مجموعه ها رو دارند در اون فعالیت میکنند، اینها راهکار و دستور کارشون رو گم میکنند، گیج میشند، منگ میشند، پروژه به نتیجه نمیرسه، کلیت پروژه میخوابه. ولو این که شما مثلا یک موتور جت خیلی عالی هم ساخته باشید. این یک تهدید جدیه و یک آسیب شناسی جدی که نظامساز باید همیشه مد نظر داشته باشه. در تقسیم بندی هایی که صورت میده، هیچ وقت خودش رو درگیر امور اجرایی اون حوزه نکنه. حد خودش رو بشناسه، تکلیف خودش رو بشناسه. به همین خاطر هر کس باید دقیقاً جای خودش رو بشناسه و به اون راضی باشه. اون جایگاه رو خداوند در نهاد هر کس به استعداد، به ودیعه گذاشته و اگر شکرگزار باشه، اگر اون تکلیف و وظیفش رو به درستی انجام بده، در نزد خدا مقام و اجر و قرب پیدا میکنه. خدا نگاهش به افراد مثل نگاه ما نیست. برای خدا خلوص مطرحه. برای خدا عندالله، در نزد خدا امانتداری و انجام امانت الهی مطرحه. حب الریاسه یکی از مضرات و یکی از مشکلات و یکی از گناهان حساب میشه برای نظامساز انقلاب اسلامی. اگر بخواد فراتر از آنچه که هست بخواد بدود. یه مثال میزنم، شما از وجه تخصصی بهش نگاه بکنید، حب و بغض رو کنار بگذارید. مثلا آقای روحانی، ایشون 8 سال رئیس جمهور کشور بودند. در دوره مدیریت ایشون انقدر عملکردشون ضعیف بود که بارها میخواستند استیضاحش کنند و به دلایل متعدد امنیتی همیشه عقب مینداختن تا بالاخره دورش تموم بشه و واقعا مردم زجر کشیدند تا دوره 8 ساله ایشون تموم بشه. به اعتقاد من یک نسل ضربه خوردند، یک نسل ظهور حضرت آقا عقب افتاد با دوره‌ای که ایشون گذروند. حالا به هر حال ماه پشت ابر نمیمونه و بسیاری از اتفاقات دوره ایشون بالاخره برملا میشه. همین الان هم بسیاری از افراد دنبال این هستن که ایشونو محاکمه کنند به خیلی از دلایل. ایشون اگر جایگاه خودشون رو میشناختند هیچ وقت وارد عرصه انتخابات نمیشدند و حتی همین امروز اگر جایگاه خودشون رو میشناختند هیچ وقت در مجلس خبرگان یکی از اعضا و کسانی که باید نائب امام زمان رو تعیین کند نمی نشست. شأن و جایگاه این مجلس ایدئولوژیک، این مجلس سطح ایدئولوژیک، این جایگاه بسیار مهم رو اشغال نمی کرد. اما متاسفانه توهم دارند و
با این توهمشون خیلی ضربه ها به نظام وارد کردند. ما از رکود عبور کردیم و یک توهم شاقی داشتن که هیچ وقت به زبان نمی آوردن، اما میشد از رفتارشون فهمید. اینکه نیم نگاهی به جایگاه رهبری داشتند و شاید استدلالشون این بود که حضرت آقا امام خامنه‌ای از جایگاه ریاست جمهوری به جانشینی امام خمینی ارتقا پیدا کرد. پس اگر قرار باشد که رهبر آینده انتخاب شود، ایشان به عنوان گزینه برتر باید مطرح بشوند. از این توهمات هم شاید داشت. کلکلی که نسبت به مباحث ایدئولوژیک داشت، بارها حضرت آقا مقابل ایشون موضع گرفت و هیچ وقت ما ندیدیم که ایشون عذرخواهی بکنه و توبه بکنه از اون حرفی که زده. اینها همه نشون میده که خب یک توهماتی در کار بوده و این شخص جایگاه خودش رو نمیشناخته و حالا بالاخره مشخص میشه که داستان چی بوده. همه اینها رو گفتم که به چی برسم؟ که اینکه شما به عنوان نظام ساز انقلاب اسلامی وقتی جایگاه خودتون رو در یکی از 5 سطح مشخص شده پیدا کردید، باید نسبت به اون متعهد باشید. تکلیفتون رو به درستی انجام بدید و یکی از مهمترین تکالیف شما تعیین کردن حد هر موضوع هستش. یعنی قسمت بندی بکنید موضوعات رو. اگر این قدرت و توان در شما وجود داشته باشه، باید در عالم خلق تمرین بکنید. انقدر تمرین بکنید، مبارزت بکنید تا شابلون‌های فهم در ذهن شما شکل بگیره و بعد با اتکاء به اونها وارد عالم جل بشید و شابلون‌های فهم عالم جل رو هم به درستی درک کنید. شما باید قادر باشید که یک مسئله بزرگ، یک مسئله کلان رو بشکنید، خوردش کنید به اجزاء سازندش. و هر چقدر که شما تبحرتون در این تقسیم بندی بیشتر باشه، شما موفق ترید. برای اینکه تبحرتون بیشتر باشه، باید مشرف بشید به موضوعات و برای اشراف به هر موضوعی باید وقت بگذارید، انرژی بگذارید، مطالعه کنید. کیک اطلاعات رو در هر 4 سطحش بهش مشرف بشید. باید به درجه اینتلیجنس برسید. تمام شابلون‌های فهمی که خدمتتون ارائه میدم اونها رو بهش مشرف بشید و تمام مواردی که من از قلم انداختم یا فرصت نشد یا سطح اطلاعاتم به اون حد نبود، خودتون برید دنبالش و اون مبانی، اون قاعده ها، اون فرمول های اساسی، اون مدارهای ذهنی رو بهش مشرف بشید، بسازید در ذهنتون و آماده بشید تا الگوهای موفق رو در زمین پیاده سازی کنید. تا انشالله وقتی به شما حکم یک مسئولیت رو میدند، حکم یک تکلیف بزرگ رو میدند، شما بتونید از عهده‌اش بر بیایید. بلافاصله اون پروژه، اون هدف بزرگ رو به اجزاء سازندش تقسیم کنید و حالا پیگیر طراحی و ساخت، اجرا، اصلاح، بهره برداری از اون باشید. یه نکته حساس دیگه هم هست، اینکه عذر میخوام، عین بچه ریقوان نرید سراغ تمدن غرب، نرید سراغ علوم انسانی غربیا. از همون اول نرید تا بهتون مسئله ای رو میدن فوری نرید ببینید که اونها چی کار کردند، تقلب کنید از رو دست اونها. سازمان ملل چی گفته، نمیدونم نهادهای یونسکو چی گفتن، یونیسف چی گفته، فلان و فلان چی گفتن. نه، ما در علوم عالم جل حرام است بر ما اگر از اونها بخوایم تقلید بکنیم. اگر اونها رو میشناسیم که بزنیمشون. با این نیت وارد میشیم که اونها عدو مبین هستند، اونها مشکل دارند، اونها مانع رشد انسانی شدند، اونها حفره هستند. با این نیت به مبارزه اونها میریم، نه اینکه بریم اونها رو قبول کنیم در بس و بیاریم اینجا بخوایم پیاده سازیشون بکنیم. نه، در عالم خلق مشکلی نیست. بارها و بارها اعلام کردم. شما یک خودرو میخواید بسازید، خب اشکال نداره. یکی از خودروهای
با تکنولوژی اونها رو مهندسی معکوس میکنید، یک چیزایی دستتون رو میگیره بالاخره. اما اگر بخواید توی همون بمونید تا ابد پیرو هستید. مفصل گفتم چرا. در شناخت فرمول‌های عالم خلق اشکالی نداره اگر شما نیم نگاهی به دستاوردهای غرب یا شرق داشته باشید. اصلا حکم پیامبره که برید علم عالم خلق رو یاد بگیرید، ولو اینکه در چین باشد. باروتشون رو یاد بگیرید، آتش زنیش و صنعت کاغذشون رو یاد بگیرید و از این قبیل عالم خلق. اما حرام است بر شما که در معرفت توحیدی، در جغرافیای معرفت توحیدی زیست کردید، رشد کردید و حالا برید مطالب خبیثه اونها رو بگیرید و بخواید در جامعه ایمانی اونها رو بخواید پیاده بکنید. این بر شما حرام است و لعنت خدا و همه فرشتگان و همه انبیا و همه شهدا بر اون کسی است که پشت پا بزند به معارف حق، پشت پا بزند به گزاره‌های ستون حق و عقل و برود ایمان بیاورد به کفریات، به چرندیات، به جعلیات باطل. محکم میچسبید به گزاره‌های ستون حق و مثل ناموستون از اون محافظت میکنید، از خودتون محافظت میکنید، از مقام و جایگاهی که خدا به شما داده محافظت میکنید، ولو اینکه هزینه‌اش رو با شهادت بپردازید. مقیم گزاره‌های ایمانی میشید. ایمانتون مستقر باشه، نه مستودع، نه اینکه قابل برگشت باشه، نه، مستقر در گزاره‌های ستون حق باشید. حق عقب نشینی ندارید. خدایا به ما رحم کن. خدایا ما رو به هوای نفس خودمون وامگذار. خدایا یادمون بده چطور شکر گزارت باشیم که فقط شاکرها رستگارند. در امان خدا.